وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان اطلاع داد که در یک شبانه روز اخیر 34 شهروند جمهوری تاجیکستان از کرونا ویروس سرایت یافته 18 نفر شفا یافتند و یک نفر فوت دید. یعنی طبق اطلاع وزارت تندرستی در موج دوم کرونا ویروس در تاجیکستان 11 نفر وفات کردند. باید گفت که پس از پیدا شدن سر و صداها در شبکه‌های اجتماعی بالاخره روز 21 ایون ستاد جمهوری عاید به پرزور نمودن چاره‌های ضد اپیدمیوی و پیشگیری از انتقال و پنه‌شوی بیماری سرایت کرونا ویروس در جمهوری تاجیکستان از جای داشتن حالت‌های سرایت یابی شهروندان مملکت به بیماری کرونا ویروس اطلاع داد. در مجموع از 30 اپریل سال 2020 تا 12 ایولی سال 2021 در کشور 13868 نفر گرفتاران سرایت کرونا ویروس به قید گرفته شده. از این شماره تا سنه ذکر گردیده 13553 نفر شفا یافتند و بر اثر بیماری مذکور 104 نفر فوت دیدند. وزارت تندرستی از ساکنان کشور دعوت به عمل می‌آورد که در جای‌های جمعیتی قاعده‌های پیشگیری کننده بیماری کرونا ویروس را قطعاً رعایت نمایند.